ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، با توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبوف. گفتار 35. بازگشت گرشاسب به ایران. به ایران سوی شاه با فرهی، چو آمد به شاهی کیان آگهی. پذیره شدش منزل بیش و کم، نشست از بری تخت با او به هم. ببوسید و پرسید چیزی که دید، سپهبد همی گفت و شه زو شنید. پس آن چرمی پتیارک آورده بود، بیاورد و شاه و سپه را نمود. کوه بود دو سر بر وی و 8 پای، که 10 ژنده پیلش نبردی ز جای. همه کام دندانی پیل و نهنگ، همه پنجه چنگال شیر و پلنگ. از او خیره شد شاه با هر کی بود، همه هر کس پهلوان را ستود. فکندند بر درگه شهریار، بر او مردم انبوه شد 100,000. پس از پهلوان باز پرسید شاه، که چون تنجه کندی و بردی سپاه، چرا کردی آباد باری دیگر؟ چونین داد پاسخ یلی پرهنر، که هنگام ضحاک گیتی ستان، نهادم یک شهر چون سیستان. نشایستی اکنون که شاهی تو راست، شدی شهر از بنده با خاک راست. چو پول است آنجا جهان این جهان، در او عمر ما راه و ما کاروان. چو از بهرم آن کو شد آباد داشت، به دیگر کس آباد باید گذاشت. پس از گنج تنجه سخن کرد یاد، هر آنچ از ره آورد شه را بداد. نه پس روفت شه زان همه هیچ چیز، دیگر چیز بخشیدش از گنج نیز. از آن پس یکی مه ز شادی و می، نیاسود با وی جهاندار کی. همی خواست کاسوده گردد ز رنج، که تا رفت ز تنجه بود سال 5. چو شد چهره ادهمی شب سپید، به زربفت روزش بپوشید شید. سری مه رسید از نریمان پگاه، دو نامه به نزد سپهدار و شاه. بسی آفرین کرد بر شاه و داد، بسی بویه پهلوان کرده یاد. چو برخواند نامه یلی نامجوی، براند از دو دیده بروخ بر دو جوی. شدش موی کافور از اشک پور، چو بر شفشه سیمی خوشاب دور. بدانیست شه کارزو راز کرد، دیگر روز کاری رهش ساز کرد. ز گنجش بسی گوناگون هدیه داد، سوی سیستانش فرستاد شاد. نریمان چو زین مژده آگاه گشت، زد آیین و گنبد همه کوه و دشت. زمین رنگی باغی بهاران گرفت، هوا از درم ریزی باران گرفت. ز دیبا تو گفتی بر آن شهر بر، بگسترد همواره سیمرغ پر. 2 فرسنگ بود لشکر آراسته، قوی طبل و نای از جهان خواسته. پیاده ز دو سوش دیوار بست، سپر در سپر تیغ و نیزه به دست. برافکنده بر پیل بر خیل خیل، چی بر گستوان و چی دیبا جلیل. میان اندر آراسته پیل سام، به دیبای چینی و زرین ستام. برو سام بر کیف کوپال خیش، زیره از پس و گرز و خفتانش پیش. درفش نریمان زی بالای سر، فرو هشته از پیل گرزی سپر. نریمان زی پس با همه سروران، تبیره زنان پیش و رامشگران.
خزان و بهار است گفتی به هم، ز دینار باریدن و از درم. چو آمد به تنگی سپهدار شیر، سبوک سامی گرد آمد از پیل زیر. گرفتش به بر پهلوانی گزین، نریمان فرخنده را همچنین. همه راه بودند با می به دست، شدند اندر ایوان به هم شاد و مست. بیاسود هر کس ز شادی و کام، ز کف پهلوان نیز ننهاد جام. هر آنچ از ره آورد بود نام را، سراسر ببخشید مر سام را. سپاه جهانبان بس یاد کرد، که جانش به دیدار او شاد کرد. دل و رای از آن پس برافروختش، شکار و سواری بیاموختش. بدانگه که سالش 14 شد، سوار و دلیر و صفابار شد. به هم برزدی لشکر در نبرد، ربودی به نیزه ز زین کوه مرد. بودی پیل در صف کین رامی او، شدی غرقه غواص در جام او. سپری شدن روزگار گرشاسپ. از آن پس جهان پهلوان گاه چند، همه زیست خرمدل و بیگزند. چو بر 700 شد 33 به سال، از تن مرغ عمرش بیفکند بال. جهان کند بیخه درنگش ز جای، سری زندگانیش را زد به پای. به نخچیر شد روز آمد به دشت، هم از پی بیفتاد و بیمار گشت. بدانست کش بست بندی سپیر، جهان خواهد از جانش بگسست میر. بفرمود تا بیند اختر شمار، که بهره چی مانده است از او روزگار. ستاره شمور دید و آنگه به درد، چنین گفت گریان و رخسار زرد. که 10 روز اگر بگذرد بی زیان، زید شاید به کام دل سالیان. سپهبد بدانست رازی سپیر، که از وی جهان پاک ببرید میر. هر آن کس که بودش ز پیوند خویش، همه خواند و بنشاند بر گرد خویش. چنین گفت که نامداران من، همه نیک دل غمگساران من. مرا زیزید آمد برفتن پیام، به اسپی شدن کردن اکنون لگام. چه بر اژدها و چه بر دیو و شیر، به مردی بودم گاهی پیکار چیر. کنون با کسی خواستم کارزار، که پیشش نتابد چو من 100,000. چرا خار شد مرگ و ما چون چرا، به جان خوردنش نیست چون و چرا. دمان اژدهای است ریزنده خون، سر و دست 300,000 فزون. به هر سرش بر 100 دهان است پیش، به هر دست بر چنگ 300 چوبش. به هر جانور چنگ تیزش دراز، به هر سرش چون دیدبان دیده باز. نتابد ز پیل و نترسد ز شیر، نه از کین شود مانده نه از خورد سیر. نه بر شاه و بر بنده آسایشش، نه بر خوب و بیچاره بخشایشش. ز هر دودک انگیخت او دود زود، دیگر ناید از کاخ آن دوده دود. یکی تون تیرافکن است از کمان، که تیرش نیفتد خطا بیگمان. چو در باختر راند تیر از کمین، زند بر نشانه به خاور زمین. کنون چون نهادم سوی راه گوش، که همه نیوشید پندم به هوش. پس از من همه راهی داد آورید، و نیکیم گه گه یاد آورید. ز دل جز به یزدان منازید کس، همه نیک و بد زو شناسید و بس. ز یزدان و فرمان شاه و خرد، مگردید که از بون نه اندر خور است.
به دردی کسان دل مدارید شاد، که گردون همیشه نگردد بداد. بسازید بر خوی هر کس به مهر، ز نیکان به تندی متابید چهر. ممانید بر کهتران کار خوار، نکوهیدگان را مگیرید یار. و مست و به دیوانه مدهید پند، مخندید بر پیر و بر دردمند. مبرید پیوند خویشان زبون، مگویید درویش را بد سخن. همه دوستان را به مهر اندرون، گهی خشم و سختی کنید آزمون. سزاوار در خور گزینید جفت، به چیزی کسان کش مباشید و زفت. کس از گند پیران و بیگانه نیز، ممانید در خانه و دوست چیز. به نرمی چو کار توان برد پیش، درشتی مجویید از اندازه بیش. مبندید دل در سرای سپنج، کش انجام مرگ است و آغاز رنج. درو و فریبنده و زیش خوست، به کردار دشمن به دیدار دوست. یکی شادی آنگه رساند به مرد، که پیش آورد 10 غم و رنج و درد. چنان که از نیاگان مرا هست یاد، شما را ز من یکسرین پند باد. شدم من به اندرز من بگروید، ز من پاک بدرود و خوشنو بوید. چو روزی پدر یکسر آید به سر، به جایش نشاید کسی جز پسر. نریمان مرا از پسر برتر است، چو من رفتم و مر شما را سر است. شمارید پیمانش پیمان من، که فرمانی او هست فرمان من. بخواهید چیزی که دارید رای، از آن پیش کیم رفتن آید ز جای. شدان انجمن زار و گریان بروی، برآمد غریویدنی های و هوی. هم از زار گفتند هرگز مباد، که ما بی تو باشیم یک روز شاد. چو ما خوشنودیم از تو فرزانه رای، تو جاوید خوشنود باش از خدای. پند دادن گرشاسپ نریمان را. برفتند گریان و گرشاسپ باز، دیگر باره شد با نریمان براز. بدو گفت که آمد سر امید من، ز دیوار در رفت خورشید من. چو مرگ آمد و کاری رفتن ببود، ندانش نماید نه پرهیز سود. رهی پیری و مرگ را باره نیست، به نزد کس این هر دو را چاره نیست. دلم زین به 200 گونه ریش اندر است، به راه درازم به پیش اندر است. به ره باز خواهی که پیدا و راز، نیابد کسی زو گذر بی جواز. یکی شهری نو ساختم چون زرنج، بسی گنج گیرد آوریدم برنج. به تو ماندمش چون من آباد دار، به فرزندمان همچنین یادگار. پس از من چنان کن که پیش خدای، بنازد روانم به دیگر سرای. نگر تا گناهت نباشد بسی، به یزدان ز رنجت ننالد کسی. فرومایه را دار دور از برت، مکن آن که ننگی شود گوهرت. از آن ترس کو از تو ترسان بود، وگر با تو خزمان دیگر سان بود. مکن با سخنچینی دوروی راز، که نیکت به زشتی برد پاک راز. به کس بیش از انداشه نیکی مکن، که گردد بداندیش بشنو سخن. جز اندازه تن را فزای خوریش، گیرد دردمندی ز بس پروریش. شب و روز بر 4 بحری بپای، یکی بحر دین را ز بحر خدای. دیگر باز تدبیر و فرجام را، سیوم بزم را 4م آرام را. به فرهنگ پرور چو داری پسر، نخستین نویسنده کن از هنر.
نویسنده را دست گویا بود، گلی دانش از دیلش بویا بود. به فرمان نادان مکن هیچ کار، مشو نیز با پارسا بادسار. مده دل به غم تا نکاهد روان، به شادی همی دار تن را جوان. ببخشای بر زیر دستان به مهر، بر ایشان به هر خشم مفروز چهر. که ایشان به تو پاک مانندند، خداوند را همچو تو بندند. چنان زی که از رشک نبوی بدرد، نه باورد عیب جوینده مرد. بود زیش در مردی جوینده رشک، چو دیدار بیماری اندر پزشک. سپیدی به زر اندر آهو بود، اگر چند در سیم نیکو بود. که آیی به منزل به هنگام راه، دو دستت رسد دوستان را بپای. که تا در غم آرند مهرت به جای، ز دشمن مدار ایمنی جز به دوست. که بر دشمنت چیرگی هم به دوست. به هر کار مر مهتران را دلیر، مکن کانگهی بر تو گردند چیر. مگردان از آزادگان فرهی، مده ناسزا را بدیشان مهی. با آغالشی هر کسی بد مکن، نشانه مشو پیش تیری سخن. مخند در کسی را سخن نادرست، که گویای جان نه در دست توست. که را چهره زیشت ار سریشتش نکوست، مکن عیب کان زیشت چهری نزوست. نکوکار با چهره زیشت و تار، فراوان به از نیکوی زیشت کار. گناهی که بخشیده باشی زبون، سخن زان دیگر باره تازه مکن. چنان زی خردمند و دانا و راد، که تا بر بدت کس نباشند شاد. کرا نیست در دوستی راستی، بیفکن تو از گرد او آستی. مگیر هیچ مزدور را مزد باد، پرستندگان را مپیچ از نیاز. نکن بد که چون کردی و کار بود، پشیمانی از پس ندارد سود. میاسای از اندیشه گوناگون، که دانش از اندیشه گردد فزون. به کاری که فرجامی او ناپدید، مبر دست کان رای را کس ندید. به هر جای بخشایش از دل میار، نگر تا همی چون کند روزگار. ز یک ستانت همی خوش و رای، ز یک سر از دیگر دست و پای. بران کوش که سال تا پیشتر، بری پایگه از هنر بیشتر. هنرها به برنایی آور پدید، به بازی بکش سر چو پیری رسید. به تو هر کسی را که بگذاشتم، نکو دارشان همچو من داشتم. بگرد از جهان راه مهرش مپوی، از آن پیشتر از تو بگردد اوی. چو رخشنده تیغم ز تار نیام، برایت شود لالم زرد فام. بیاگن تهیگاه هم از مشک ناب، بپوشم به جامه بر آیین جم. ستودانی از سنگ خارا برار، ز بیرون از اون نام من کن نگار. بگیردم همه جای مجمر بینه، به آتش دمان عود و عنبر بینه. از آن پس دری خوابگاه سخت کن، دل از دیدنم پاک پردخت کن. زی پوشیده رویان ممان کس به کوی، که بیگانگانشان نبینند روی. شکیب آور از درد و بر من مشیب، که از مهری بسیار بهتر شکیب. به یک مه بیمان سوگ تا بدگمان، نگوید به مرگم بودی شادمان. ز کم توشه هر کس که بینی نژند، اگر پول و چشمه کندمند. بر این هر یک 10 یک از گنج من، خزینه به مردم کن از رنج من. ز زندان در آور که را نیست خون، رها کن خراجی 2 ساله برون. ز بیابی آن را که ویران ببرد،
نشان مرد و ده ساز و کشت و درود. چنان کن که هر کس که آید ز راه، برد توش از او رایگان سال و ماه. در اندرز نامه سخن هرچی گفت، نبیشت و چو جان داشت اندر نهفت. ز وی هرچی آموخت از رای و دین، بیاموخت فرزند را همچنین. وفات گرشاسپ و مویه بر او. از آن پس چو روزی دهم بود خواست، خورش آرزو کرد و بنشست راست. بخورد اندک و از خورش باز ماند، سبک سام را با نریمان بخواند. چنین گفت که از بهر زخمم زمان، کشاید کنون مرگ تیر از کمان. بود از پی جان غمگین من، یک امروز هر دو به بالین من. مگر کم روان چون هراسان شود، بروی شما مرگم آسان شود. بگفت اینو از دیده آبی دریغ، ببارید چون ژاله بارد ز میغ. دمش هر زمان گشت کوتاه تر، دلش زان دگر گیتی آگاه تر. به لب بادی سردی برآورد و گفت که ای پاک داداری بیار و جفت. جهان را جهاندار و یزدان تویی، برآرنده چرخ گردان تویی. زمین و زمان کرده ای توست راست، بران و برین پادشاهی تو راست. همه پادشاهان به تو زندند، توی پادشه دیگران بندند. و تو هم به پیغمبران تو پاک، گواهی دیم ترسم از توست و باک. پشیمانم از هرچی کردم گناه، ببخشا و نزد خودم ده پناه. چو گفت این سخن جان به یزدان سپرد، گرفتند زاری بزرگان و خرد. از ایوان به کیوان برآمد خروش، از برزن فغان خواست و از شهر جوش. بر آن خانه پاک آتش اندر زدند، همه کاخ و گلشن به هم برزدند. دل و جان هر کس چنان غم گرفت، که ماهی به دریاب ماتم گرفت. کو از بانگ نخچیر پرناله شد، همان روز بگرفت نیز آفتاب. نمود ابر از آن پس به باران شتاب، به هر گوشه گریه خواسته، به هر خانه شیوه آراسته. زنان راه زنان بانگ و زاری کنان، کنان مویه و موی مشکین کنان. و فیندوخ دو گلنار کرده فگار، بدور از دو پیلسته شویان نگار. بزرگان همه در سیاه و کبود، ز دو دیده ابر از دو رخ کرده رود. سرشکی همه لعل و رخسار زرد، بر از زخم پیلی و لب لاجورد. بریده دم اسب بیش از 1000، نگون کرد از این والتی کارزار. ز خون پشت صندوق پیلان بنفش، شکسته تبیره دریده درفش. عقابان و بازان رها کرده پاک، بری یوز و پیلان پر از گرد و خاک. در ایوانش بردند بر تخت زر، بپوشیده خفتان و بسته کمر. یکی گرز بر کتف و تیغ آخته، درفشش فرازی سر افراخته. و برگستوان باره پیشش بپای، برو هر کسی گشته زاری فزای. همه گفت سام ای علی سرفراز، برفتی چنان که نبینیم باز. درفشان مهی بودی از راستی، چو گشتی تمام آمدت کاستی. نبود از تو نزدیک تر کس دیگر، کنون از تو هم نیست کس دورتر. با تو شادتر من بودم ز انجمن، کسی نیست غمگین تر اکنون ز من. ببستی دری بار چون بر سپاه، شدی سوی آن برترین جایگاه. همانا که در خوابی خوش رفته ای، چی خوابی که تا جاویدان خفته ای.
نریمان همی گفت زار ای دلیر، کجاد آن دل و زور و بازوی چیر؟ کجاد آن سواری و صف ساختن؟ کجاد آن به هر کشور تاختن؟ جهان گشتی و رنج برداشتی، چو گنجت بیانباشت بگذاشتی. همه کشورت کز تو آباد شد، به بادی پسین دست باباد شد. که آن سوی فرمان دارند چشم، چی بودت که با ما بجنگی و خشم؟ نه در بزم دینار باری همه، نه در رزم خنجر گذاری همه. نمودی به هر کشور آیین خویش، کشیدی ز هر دشمن کین خویش. کنون باز رزم از چی آراستی؟ که اسپ و سلیح و کمر خواستی. به هند اربچین برد خواهی سپاه، که بر مه کشیدی درفش سیاه. بودی از دل و دست دریا و میغ، یکی مشتی خاکی کنون ای دریغ. دریغا تهی از تو زابلستان، دریغا جهان بی تو کشور ستان. دریغا که بدخواه دلشاد گشت، دریغا که رنجت همه باد گشت. همه گرید ابر از دریغت بمیر، سلب هم به سوگت سیاه کرد چهر. کس از مرگ نرهد به مردی و فر، کجا تو نرستی به چندین هنر. چو شیون از اندازه بگذاشتند، پس آنگاهش از تخت برداشتند. به مشک و گلابش بشستند پاک، سپردندش اندر ستودان به خاک. ببستند از آن پس برش راه بار، نبود پهلوان گفتی از بیخ و بار. چون این است گیتی ز نزدیک و دور، گه سوگ و ماتم گه بزم و سور. به کردار دریاست که از وی به چنگ، یکی دور دارد یکی ریگ و سنگ. سرانجام از او ایمنی نیست روی، که هر کیش پرستد بمیرد در اوی. چو پای تو ای پیر مانده شگفت، که بارت شد و کاروان برگرفت. و پیری چرا گشت آزی تو بیش، جوانان نگر چند رفتند پیش. تو را آنکه شد گوش دارد همه، وزو دل تو را یاد نارد همه. چو همراه شد توشه ساز و میست، که دور است ره وز شدن چاره نیست. در این ره مدان توشه و باره نیک، به از دانش نیک و کردار نیک. از این گیتی ار پاک و دانا شوی، به هر گام آنجا توانا شوی. که نادان بدان جای خوار است و زیشت، شهان جاست درویش نیک و سریشت. به دانایی این ره به جای بری، به بیدانشی هیچ ره نسپری. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاه مراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار 35.